پیش از مشروع خبرها نگاهی داریم به رخدادهای امروز. دونالد ترامپ در اظهاراتی تازه درباره گفتگوها میان تهران و واشنگتن گفته ما نمیخوایم جمهوری اسلامی سلاح هسته‌ای داشته باشه. خیلی ساده است. فکر میکنم اونها فهمیدن که من جدیم. او با اشاره به ادامه گفتگوها با جمهوری اسلامی تاکید کرده که مقامات تهران عاقلانه و منطقی رفتار میکنن و میدونن خواسته آمریکا چیه. رئیس جمهور آمریکا افزوده ما میخوایم ایران کشوری ثروتمند، شاد و بزرگ باشه اما بدون بمب اتم. در آخرین مورد از گزارش‌های متناقض مقامات جمهوری اسلامی از شمار تلفات انفجار بندر رجایی، رئیس کل دادگستری هرمزگان تعداد جانباختگان این فاجعه رو 58 نفر اعلام کرد. مجتبی قهرمانی گفته 51 نفر از جانباختگان احراز هویت شدن و همچنان 7 تن مفقود هستند. رئیس کل دادگستری هرمزگان پیشتر علت تغییر در گزارش‌های رسمی و کاهش شمار جانباختگان از 70 نفر به 58 نفر رو جمع‌آوری اجزای اجساد متلاشی شده در کاورهای مختلف عنوان کرده بود. پیشتر وزیر کار جمهوری اسلامی شمار جانباختگان فاجعه بندر عباس رو 100 نفر اعلام کرده بود. عباس عراقچی وزیر خارجه جمهوری اسلامی در شبکه اکس خطاب فرانسه، آلمان، بریتانیا نوشته هر گونه سوء استفاده از مکانیزم ماشه نه تنها به پایان نقش اروپا در توافق هسته‌ای برجام منجر خواهد شد بلکه به افزایش تنش‌های غیر قابل بازگشت می‌انجامه. عراقچی در پایان نوشته 3 کشور اروپایی باید از خود بپرسند که چگونه به این بنبست رسیدیم. شاهزاده رضا پهلوی در مصاحبه با روزنامه نیویورک پست گفته همیشه گفته میشه اگه دیپلماسی جواب نداد گزینه بعدی حمله به تأسیسات ایران یا نابود کردن اونهاست. اما چه شد که گزینه دادن فرصت به مردم برای حل مشکلشون حذف شده؟ شاهزاده رضا پهلوی تأکید کردند نسل زد ایران امروز با ارزش‌های غربی هماهنگ، نه با رژیم جنگ طلبی که میخواد از اونها شهید بسازه. گروه تروریستی حماس ایدان الکساندر گروگان 21 ساله آمریکایی اسرائیلی رو تحویل صلیب سرخ داده. طبق اعلام دفتر نخست وزیر اسرائیل، واشنگتن به تل‌آویو اطلاع داده که این گروگان بدون هیچ شرطی آزاد میشه. حماس روز گذشته در بیانیه اعلام کرد ایدان الکساندر به عنوان بخشی از تلاش‌ها برای آتش‌بس و بازگشایی گذرگاه‌های امدادی آزاد خواهد شد. اسکات بسنت وزیر خزانه‌داری آمریکا در کنفرانسی خبری اعلام کرده که در پی مذاکرات با طرف چینی در سوئیس به توافقی دست پیدا کردند تا اکثر تعرفه‌های تجاری تازه‌ای که علیه یکدیگه وضع کردن رو به مدت 90 روز کاهش بدن. جیمیسون گریر نماینده تجاری آمریکا در این نشست گفته آمریکا موافقت کرده که نرخ تعرفه 145% بر کالاهای چینی رو تا 115% کاهش بده و به 30% برسونه. چین هم موافقت کرده که نرخ تعرفه کالاهای آمریکایی رو به 10% کاهش بده. و فاطمه مهاجرانی سخنگوی دولت مسعود پزشکیان اعلام کرد جمهوری اسلامی در حال آماده‌سازی مقدمات سفر ولادیمیر پوتین رئیس جمهور روسیه به تهران. مهاجرانی که به گیلان سفر کرده در افتتاحیه یک مدرسه حین سخنرانی ناگهان گرمش میشه اما فداکاری میکنه. من اینجا خیلی گرممه، خیلی اینجا گرممه نیست. صدا میاد گرممه، به خاطر شما فداکاری میکنم. لا اله الا الله، دست این جوونا. حالا گیلان بودن و اینقدر گرم بوده. شما البته بگم گیلان بسیار شرجی هست، مرطوب هواش به گرماش یه مقدار غیر قابل تحمل هست، ولی بالاخره بس با اون پوشش حق داره به هر حال اون مقنعه و ساعتی پیش دونالد ترامپ در اظهاراتش در کاخ سفید اشاره‌ای داشت به رایزنی‌های دیروز واشنگتن با تهران و از منطق جمهوری اسلامی در گفتگوها گفته. اینکه مقامات تهران عاقلانه و منطقی رفتار می‌کنند و می‌دونن خواسته آمریکا چیست. See what we're going to do with respect to Iran. I think you have very good things happening there too, by the way. I think they can't have a nuclear weapon, but I think that they are talking intelligently. We're in the midst of talking to them, and they're right now acting very intelligent. We want Iran to be wealthy and wonderful and happy and great, but they can't have a nuclear weapon. It's very simple. And so I think they understand that I mean business, and I think they're
being very reasonable thus far. آینده رایزنی‌های ایالات متحده و جمهوری اسلامی با اظهارات ناهمخوان عباس عراقچی و همتای عمانی او پیچیده‌تر شده. عراقچی پس از پایان گفتگو با آمریکایی‌ها گفته بود برای جلسه بعدی توافق شده. تصمیم گرفتیم که این مذاکرات ادامه پیدا بکنه. هر دو طرف مصمم هستند و برای جلسه بعدی توافق شده، اما روزش و محلش با توجه به برنامه‌هایی که هر دو طرف دارند و تنظیم میشه مقدار سخت هست رو به عهده وزیر خارجه عمان گذاشتیم که تنظیم بکنم، ولی فکر میکنم مثلا با فاصله تقریبا یه هفته، حالا یکی دو روز کم و زیاد برگزار خواهد شد. در حالی که بدر ابوسعیدی وزیر خارجه سلطان نشین عمان میانجیگر رایزنی‌های واشنگتن و تهران در مطلبی که در صفحه اکس منتشر کرده بود از این نوشته بود که دور پنجم گفتگوها پس از آن برگزار خواهد شد که هر دو طرف با رهبری‌های خود مشورت کنند. یعنی اصل برگزاری دور بعدی مذاکرات مشروط به تایید مقامات بالاتر در جمهوری اسلامی و ایالات متحده است. این تناقض در اظهارات با توجه به تجربه پیشین جمهوری اسلامی با ترامپ مسیری شکننده و پر از بی‌اعتمادی رو نمایان میکنه. ما از آقای بهزاد مهرانی تحلیلگر سیاسی دعوت کردیم که همراه ما بشن تا این فضا رو با ایشون بشکافیم. جناب مهرانی، سپاس از اینکه دعوت ما رو پذیرفتین. دونالد ترامپ امروز در واقع گفته که جمهوری اسلامی خب منطقی رفتار میکنه و میدونه که جدی هست ترامپ و میدونه که ایالات متحده چی میخواد. منظور ترامپ چی بوده؟ ببینید، سلام خدمت شما مخاطبان. همین که جمهوری اسلامی اومده، یعنی خامنه‌ای که ادعا داشت که این شرافتمندانه و عاقلانه نیست مذاکره و اومده نشسته پای میز مذاکره، در واقع اون شاخش شکسته و این برای ترامپ یعنی همون که تن دادن جمهوری اسلامی به اون که بپذیر اینها و از یه طرفی همون هویج و چماقه، یعنی در واقع میخواد بگه که جمهوری اسلامی منطقیه به این مفهوم که خب قطعا جنگ و انتخاب نخواهد کرد و یعنی در واقع میگه اگر جز این باشد منطق نیست. یعنی یک جوری از در شیوه های مذاکره در واقع حرف دهن جمهوری اسلامی میذاره و این خب حرف جدیدش هم نیست. بارها هم گفته که بعد از مذاکره، حتی قبل از آغاز مذاکرات هم بارها میگفتش که جمهوری اسلامی به زودی مذاکره میکنه، اینها عاقلن و میدونن که تحت فشارن و اینها. در واقع این سخن همیشه بوده. اگر بخوام خلاصش کنم همون فشار است، یعنی که باید بپذیره و اگر نپذیره شرایطش بسیار بغرنج خواهد شد. خب ما یه اختلافی رو هم داریم در اظهارات عراقچی و ابوسعیدی. ابزار چانه زنی هست به باور شما؟ یعنی طرفین در پی کسب امتیاز، مثلا جمهوری که کسب امتیاز بیشتر هستن، یا این نمایانگر حالا اختلاف داخلی هست و اصلا اساسا مشورت با رهبران ایالات متحده و جمهوری اسلامی که از سوی وزیر خارجه عمان مطرح شده چه معنایی داره؟ به نظر من حالا این مذاکرات به این نقطه‌ای رسیده که جمهوری اسلامی همون که باید یا بپذیره کاملا مسائل هسته‌ایشو کنار بذاره و یا که جنگ، و این در واقع تصمیم نهایی رو خامنه‌ای میگیره و این به نظر من نشان دهنده اختلافات اساسی در این مذاکرات و اینها باید برن پیش خامنه‌ای و بگن که ما باید تسلیم بشیم و چیکار کنیم و چه کاری باید انجام بدیم. و خب این که یه بخشایی هم که میاد میگن که همه چی خوبه و خوشو بش میکنن که خب اونم هم شیوه های مذاکرات کلاسیکه که همیشه اینو میگن و برای این نمیشه چیزی بنا کرد. چیزی که مشخصه اینه که اختلافات بسیار بالاست در این مذاکره. خب این دور پنجم مشخص است. ما آیا با یک توقف تاکتیکی مواجه هستیم یا رسیدیم به همون نقطه‌ای که ما در بحث احیای برجام وقتی که ترامپ از برجام در دور اول ریاست جمهوریش خارج شد مواجه بودیم؟ با این فضا ما روبرو شدیم الان؟ به باور من این یک نشون دهنده یک اختلافات اساسی است که ممکنه روند مذاکرات رو مختل کنه. در دیپلماسی هسته‌ای وقتی مذاکرات در سطح کارشناسی به اصطلاح به بنبست میرسه و اون ابتدا و تصمیم‌گیری‌های کلان نیازمند دخالت در واقع رهبران سیاسی میشه که در اینجا به نظر من خامنه‌ای است و در اینجا در واقع نشون دهنده یک نوع بنبسته، یعنی اختلاف در مسائل کلیدی هنوز باقی مونده، یعنی مثلا مثل میزان غنیسازی اورانیوم یا سطح بازرسی‌ها و زمانبندی رفع تحریمات. تمام این اختلافات اساسی به نظر من باقی مونده و هیچ یک از طرفین وقتی که در مذاکره قادر نیستن که از نظر سطح فنی به یکدیگه امتیاز بدن یا مسائل حل کنن به این نقطه میرسه، یعنی به نقطه‌ای که
باید برن به سمت این رهبران تصمیم نهایی رو بگیرن. حالا یا مثلا ترامپ در واقع بخواد کوتاه بیاد یا به یه شکلی از غنیسازی رضایت بده و یا خامنه‌ای رضایت بده که تأسیساتش برچیده بشه. آقای بهزاد مهرانی، تحلیلگر سیاسی، سپاسگزاریم از حضورتون در برنامه. سرنوشت مذاکرات جمهوری اسلامی با ایالات متحده گره خورده با رویدادهای منطقه‌ای. قابل توجه ترین رخداد منطقه‌ای پیش رو سفر ترامپ به 3 کشور عربی حاشیه خلیج فارس: عربستان سعودی، امارات و قطر که بناست از 13 ماه می و از ریاض و دیدار با محمد بن سلمان ولیعهد عربستان سعودی آغاز بشه و هدفش عمیق‌تر کردن روابط با این کشورهاست. از اهمیت عربستان سعودی برای ترامپ این نکته رو بد نیست یادآوری کنیم که در دور نخست ریاست جمهوری ترامپ ابتدا به عربستان سعودی سفر کرده بود، برعکس رسم پیشین رؤسای جمهور آمریکا که اولین مقاصد خارجیشون کشورهای غربی، بریتانیا، کانادا یا مکزیک بودند. سخنگوی کاخ سفید هم در توصیف این سفر عبارت بازگشت تاریخی رو به کار برده. علاوه بر قراردادهای کلان اقتصادی، جلب حمایت کشورهای کلیدی منطقه توسط رئیس جمهور آمریکاست و بازنمایی دستاوردهای سیاسی خارجی ترامپ که در نامه به رهبر جمهوری اسلامی ضرب العجل 2 ماهه داده بود و ویتکوف نماینده ویژه ترامپ هم گفته بود در صورت عدم پیشرفت در مذاکرات روز یکشنبه با ایران این گفتگوها ادامه نخواهد یافت و آمریکا مسیر دیگری رو در پیش خواهد گرفت. آیا رئیس جمهور آمریکا تصمیم نهایی درباره رفتار با جمهوری اسلامی رو به پس از رایزنی با کشورهای عرب حاشیه خلیج فارس موکول کرده؟ آقای ترامپ خب این سفر مخصوصا این که ایشون دیدار میکنه با محمد بن سلمان، کسی که در عمل او هست که تعیین میکنه سیاست‌های عربستان سعودی رو انتخاب کرده. آقای ترامپ که اولین مقصدش عربستان سعودی باشه که همونطور که خود شما هم اشاره کردین خیلی نمادین هست و این تمرکز ویژه‌ای که آقای ترامپ الان داره توی منطقه کشورهای عرب حاشیه خلیج فارس خصوصا روی سرمایه‌گذاری‌های عربستان سعودی حساب کرده و ما خب الان شاهد این هستیم که رابطه آقای ترامپ با اروپایی ها، حالا به جز بریتانیا تا حدی رابطه درستی نیست. ایشون ما داریم میبینیم که فاصله گرفتن از اسرائیل، اما الان خب این بسیار استراتژیک هست رخدادهایی که در این سفر بیفته و علاوه بر قراردادهایی که دارن امضا میکنن، قراردادهای کلانی که همه دربارش گمان زنی میکنند، بحث این که چه تصمیماتی برای منطقه گرفته بشه و چه سیاستهایی رو بخوان تبیین بکنن که در منطقه میخوان پیش بگیرن برای این کشورها هم خیلی حائز اهمیت هست که ما بهشون خواهیم پرداخت. مرسی از توضیحات. ما برای بررسی جزئیات این خبر از آقای اردوان خوشنود، تحلیلگر سیاسی، دعوت کردیم تا همراه ما باشن. جناب خوشنود، با درود و سپاس از اینکه وقتی که به ما دادید. شرایط گفتگوهای اتمی جمهوری اسلامی و ایالات متحده رو ما اگه کنار سیاست‌های ترامپ برای نزدیکی بیشتر با کشورهای عرب حاشیه خلیج فارس بذاریم، آیا ترامپ به دنبال امتیازگیری از این کشورهاست به نظر شما؟ درود بر شما و تردیدی نداشته باشید که ترامپ به دنبال امتیازگیریه و این در اصل چیز خیلی عجیبی هم نیست. دنیای سیاست یک آنارشی هست داخلش که هر کشوری باید به فکر منافع خودش و امنیت ملی خودش باشه و باید سعی بکنه نفوذ خودش رو در کشورهای دیگه زیاد بکنه و اینم بخشی از سیاست امریکاست که بتونه هژمونی خودش رو بیشتر بکنه و این همونطوری که عرض کردم خیلی در دنیای سیاست وجود داره. همه کشورها این کار رو میکنن و من فکر کنم که دونالد ترامپ با این سفر یک سری گفتگوهای بسیار سختی رو هم با این کشورهای عرب خواهد داشت. جناب خوشنود، ترامپ به دنبال اینه که نقش فعالی رو در شکل دهی دوباره به موازنه‌های منطقه‌ای ایفا کنه و ما میدونیم که گزینه نظامی علیه جمهوری اسلامی ایدئال کشورهای عرب نیست و توافق جمهوری اسلامی در راستای منافع این کشورهاست. ترامپ در این مورد چطور این کشورها رو با خودش همراه خواهد کرد؟
چه ترامپ به این نتیجه برسه که باید با جمهوری اسلامی مذاکره کرد و به یک نوع برجام 2.0 رسید، یا اینکه باید به نیروگاه‌های هسته‌ای ایران حمله کرد، باید بتونه کشورهای منطقه رو با خودش داشته باشه و حمایت اونها رو داشته باشه. بدون تردید ترامپ قول‌هایی خواهد داد و تضمین‌هایی خواهد کرد برای این کشورها، به خصوص تضمین‌های امنیتی، تضمین‌های اطلاعاتی که این کشورها رو بتونه به همراه خودش داشته باشه. این رو هم البته از یادمون نبریم، هرچند که شاید مهمترین بخش گفتگوها برای ترامپ و این کشورهای عربی خلیج فارس ایران باشه، ولی مطمئن باشید که یک بخش بسیار مهم دیگه چین خواهد بود و امریکا بدون تردید در این گفتگوها این سعی هم خواهد کرد که بتونه این کشورها رو بیشتر به طرف خودش بکشه و شاید یک نوع چین ستیزی رو هم بتونه داخل این کشورها وارد بکنه. جناب خوشنود، فکر میکنید چه موقعیت و موضعی رو جمهوری اسلامی نسبت به سفر ترامپ داشته باشه؟ از دید جمهوری اسلامی مسلما سفر ترامپ اینم در این موقع حساس یک چیز خصمانه دیده میشه و جمهوری اسلامی مسلما به هیچ عنوان خوشنود نیست از این مسئله که ترامپ داره سفر میکنه. جمهوری اسلامی به خوبی میدونی که این سفر ترامپ به این معناست که یک سری گفتگوهای بسیار مهم رو در مورد ایران خواهند داشت با یکدیگر، به یک سری سعی خواهند کرد به یک سری از مسائل نزدیکتر بشن، سر یک سری مسائل هم عقیده بشن با هم دیگه. و خب این گفتم چه این باشه که بخوام مذاکره با جمهوری اسلامی رو به سر برسونن یا اینکه بخواد حمله نظامی به جمهوری اسلامی بشه، باید این کشورها با هم دیگه هم عقیده باشن و مطمئن باشید که سرویس‌های اطلاعاتی جمهوری اسلامی بسیار سرشون شلوغ خواهد بود. آقای اردوان خوشنود، تحلیلگر سیاسی، سپاسگزاریم که وقتی که امشب به ما دادید. عباس عراقچی وزیر امور خارجه جمهوری اسلامی لحظاتی قبل وارد امارات متحده عربی شده و با وزیر خارجه این کشور، معاون نخست وزیر و معاون رئیس امارات متحده عربی دیدار کرده. این دیدار درست بعد از مذاکرات پیچیده دیروز عراقچی با مقامات آمریکایی و بعد از سفر او به عربستان و قطر رخ میده. همونطور که میدونین قرار دونالد ترامپ رئیس جمهوری ایالات متحده هم همین هفته به سه کشور یعنی عربستان سعودی، قطر و امارات متحده عربی در حوزه خلیج فارس سفر کنه. سفری که گفته میشه بسیار مهمه و میتونه روابط این کشورها با آمریکا و به تبع با جمهوری اسلامی رو تغییر بده. وزارت خارجه جمهوری اسلامی اعلام کرده این دیدار عباس عراقچی برای گفتگو درباره مسائل منطقه‌ایه. در اینجا نگاهی داریم به چند خبر کوتاه. رئیس جمعیت هلال احمر مدعی شده که در جریان عملیات پیجرها در لبنان تیم‌های ایرانی موفق به انجام 1260 عمل جراحی بر روی اعضای حزب الله شدند. کلیوند گفته در این حادثه که 3000 نفر مجروح شدند، جمهوری اسلامی نقش مؤثری در امداد رسانی ایفا کرده و 500 نفر از مجروحان رو هم برای درمان به ایران منتقل کرده. و کاخ الیزه به این ادعا که امانوئل مکرون رئیس جمهوری فرانسه هنگام گرفتن عکس با نخست وزیر بریتانیا و صدر اعظم آلمان بسته مواد مخدرش رو از روی میز برمی‌داره و پنهان میکنه تکذیب کرد. به دنبال انتشار تصاویری از دیدار 3 رهبر اروپایی در اوکراین، شماری از کاربران حامی روسیه مدعی شدند مکرون هنگام گرفتن عکس بسته کوکائین رو مخفی میکنه. کاخ الیزه با رد این شایعات در شبکه اکس اعلام کرد وقتی وحدت اروپا برای برخی ناخوشایند میشه، جریان اطلاعات غلط تا جایی پیش میره که یک دستمال ساده رو مواد مخدر جلوه میدند. دونالد ترامپ رئیس جمهور آمریکا از تصمیم خودش برای امضای فرمان اجرایی کاهش قیمت داروهای تجویزی خبر داده. او با انتشار پیامی در شبکه اجتماعی خودش نوشته با امضای این فرمان قیمت داروهای تجویزی و داروهای شیمیایی بلافاصله بین 30 تا 80% کاهش پیدا خواهند کرد.
در روزی که استیو ویتکاف نماینده ویژه دونالد ترامپ در خاورمیانه در اسرائیل و با نخست وزیر این کشور دیدار داشته، ایدان الکساندر، گروگان اسرائیلی آمریکایی که از 7 اکتبر در اسارت این گروه تروریستی بوده در غزه آزاد و به صلیب سرخ از سوی حماس تحویل داده میشه. دونالد ترامپ رئیس جمهور آمریکا در یک نشست خبری گفته بوده به گمان همه ایدان کشته شده بوده، اما او زنده است و ظرف چند ساعت آینده آغاز خواهد شد. خانواده‌اش بسیار خوشحال هستند. او از 7 اکتبر در اسارت بوده و حالا به خانه باز میگرده. ترامپ از نقش میانجی آمریکایی استیو ویتکاف در این روند قدردانی کرده و آزادی این گروگان رو یکی از خبرهای بزرگ توصیف کرده. نتانیاهو هم تلفنی از ترامپ تشکر کرده. ویدیویی هم از خانواده این گروگان منتشر شده که در حال حرکت برای استقبال از فرزندشون هستند. مطرح شدن اینکه ترامپ برای آزادی این شهروند آمریکایی بدون در نظر گرفتن اسرائیلی‌ها با حماس رایزنی کرده، بار دیگه به گمان زنی‌ها پیرامون اختلاف میان رئیس جمهور آمریکا و نخست وزیر اسرائیل دامن زده. این در حالیه که بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل گزارش‌ها درباره اختلاف میان او و دونالد ترامپ رئیس جمهور آمریکا رو رد کرده و در پیامی ویدیویی در حساب اکس خود گفته که رابطه‌اش با ترامپ عالیه. نتانیاهو در پاسخ به سوالی درباره منابع رسانه‌ای که مدعی افزایش تنش میان واشنگتن و اورشلیم در بحبوحه جنگ غزه و مذاکرات هسته‌ای آمریکا با جمهوری اسلامی هستند گفته چی میتونم بگم؟ نه ترامپ چنین حرفی زده و نه من. نخست وزیر اسرائیل در ادامه این اظهارات رو زائیده اختلافات حزبی در اسرائیل دونسته و گفته این فضاسازی‌ها بیشترشون همینجا در اسرائیل ساخته میشه. اینها حرف در یک رسانه خاص تولید میشه که در تلاش برای تقویت یک نامزد خواسته برای اینکه او رو تقویت بکنن. ما از خانم روزا پرتو، روزنامه‌نگار منوتو دعوت کردیم که همراه ما بشن، این فضا رو بیشتر باشون بررسی کنیم. خانم پرتو، آقای نتانیاهو داره میگه که رابطه‌اش اتفاقا خیلی هم با ترامپ عالی هست. چند اندازه با این تعبیر که درباره آزادی گروگان اسرائیلی آمریکایی در واقع ایالات متحده بدون اینکه با اسرائیل هماهنگ کنه مستقیم صحبت کرده با حماس و همچنین بحث عدم توقفش در این سفری که داره به کشورهای عرب حاشیه خلیج فارس در اسرائیل، این در واقع همخوانی داره این ادعای آقای نتانیاهو. سلام به شما و بینندگان عزیز. ببینید، با توجه به در واقع اخباری که آمده بیرون و میگن که روابط بین تل‌آویو و واشنگتن روابط خوبی نیست، باید به یک مسئله مهمی اشاره کرد و اونم اینه که آقای بنیامین نتانیاهو به گفته و به باور بسیاری از تحلیلگران زبان سیاست رو به خوبی میشناسه و زبان بدن سیاست رو هم به خوبی میشناسه. اجازه بدید من کمی در این باره توضیح بدم. ببینید، زمانی که آقای نتانیاهو در آخرین سفرش به ایالات متحده در کنار آقای ترامپ نشسته بود، زمانی که ترامپ در واقع اعلام کرد که میخواد با جمهوری اسلامی وارد مذاکره بشه، زبان بدن آقای نتانیاهو به خوبی نشون میداد که داره خودش رو کنترل میکنه، با وجود اینکه بسیاری از منابع و رسانه‌های اسرائیلی گفتن که آقای نتانیاهو تا اون زمان در جریان این خبر قرار نگرفته بود. اینجا هم همینطور، در اینجا هم با وجود اینکه نه فقط رسانه‌های اسرائیلی یا در واقع منابعی که در اونجا منابع داخلی میگن از این تشنج، بلکه در واقع در میان دولت اسرائیل، در میان بعضی از در واقع وزرای اسرائیلی هم این نارضایتی از عملکرد ترامپ وجود داره. ببینید، در حال حاضر ایدان الکساندر داره آزاد میشه. خب یک احساس دوگانه‌ای به اسرائیلی‌ها داده. یک احساس خوشحالی است که داره آزاد میشه، نه تنها شهروندان اسرائیلی و مقامات اسرائیلی خوشحالن و همینطور در واقع بسیاری از در واقع شهروندان امریکایی، به هر حال ایشون شهروند اسرائیلی آمریکایی بود، اما از طرفی مقامات باعث عصبانیت مقامات هم شده. مقامات اسرائیلی میگن که هیچ در واقع تبعیضی میان سایر گروگان‌ها نیست، حتی اونهایی که ملیت دیگری ندارن و ما باید اونها رو آزاد بکنیم. یا آقای نتانیاهو در واقع با کمی زبان آرام سیاسی داره صحبت میکنه و در گفتگویی که با آقای ترامپ هم ازش تشکر کرده بود، داره در واقع حتی صحبتی هم که کرد این بوده که هیچ گونه امتیازاتی رو به حماس نمیده، یعنی هیچ گونه زندانی فلسطینی رو آزاد نمیکنه و تا آخرین لحظه این جنگ رو
پیش میبره. خب طبیعیه که در واقع مقامات اسرائیلی شگفت زده شدن. یا از طرف دیگر با وجود اینکه این رابطه یک رابطه‌ای که به هر حال ایالات متحده یکی از متحدین اسرائیل هستش، اما ترامپ داره در واقع به کشورهای عربی یا کشورهای حاشیه خلیج فارس داره میره، اما دیداری از اسرائیل نداره. خب طبیعی هستش که خوشایند مقامات اسرائیلی نیست. اما با این حال همان زبان سیاستی است که تحلیلگران میگن نتانیاهو میتونه یا شرایط این رو داره به گفته منابع داخلی که ترامپ رو راضی بکنه و شاید ترامپ یک دیداری در کمترین زمان به اسرائیل داشته باشه. بله. خب با آقای ترامپ رو هم گفته شده که مستقیما وارد مذاکره شده با گروه تروریستی حماس بدون هماهنگی با اسرائیل. این چه تبعاتی داره برای آقای ترامپ؟ ببینید الان در حال حاضر باید بگیم با توجه به تشنجی که میان رابطه اسرائیل و آقای ترامپ هستش، طبیعتا اسرائیلی‌ها دارن تلاش میکنن. این از نگاه در واقع مقامات اسرائیلی و رسانه‌های اسرائیلی این رو میخوام مطرح بکنم. اونها تلاش میکنن تا شاید بتونن این روابط رو و این تنش رو مدیریت بکنن. به هر حال اسرائیلی‌ها نیاز به ایالات متحده دارن. اسرائیلی‌ها نیاز به در واقع کشورهای همپیمان ابراهیم دارن یا نیاز به کشورهایی دارن که بخواد وارد این پیمان بشه. اسرائیلی‌ها نیاز به رابطه با عربستان سعودی دارن، حتی برای اینکه در واقع یک منظر خوشایندی نشون بده به سایر کشورهای عربی نیاز دارن که عربستان سعودی اونها رو حمایت بکنه. بنابراین الان ما نمیتونیم بگیم تبعاتی خواهد داشت. البته که در اینجا آقای نتانیاهو کاری که میکنه تلاش میکنه از طریق مشاورینش، افرادی که در ایالات متحده داره، مانند آقای درمن. آقای درمن شخصی هست که آمریکایی است و اسرائیلی، سالها سفیر بوده در اونجا و آمریکایی ها و سیاست آمریکا رو به خوبی میدونه و حتی آخرین بار به گفته آکسیوس و بسیار از منابع اسرائیلی در واقع کاخ سفید با ویتکاف دیدار داشته و سخنانی رو حتی به ترامپ رسونده. بنابراین نتانیاهو باز هم میگم تلاش میکنه که اینجا هم کمی شرایط رو بهتر بکنه، چون الان نه زمان تبعات برای آمریکایی ها هستش نه برای در واقع اسرائیلی ها. الان زمانی هستش که اسرائیلی ها باید کنترل رو در دست بگیرن تا بتونن در واقع شرایط امور رو در دست بگیرن، تا بتونن در واقع بدونن که اوضاع در خاورمیانه چه خواهد گذشت. خانم پرتو، شما اشاره کردین به پیمان ابراهیم و عربستان سعودی. گفته شده، این گمان زنی مطرح شده که ترامپ بنا هست که اعلام بکنه در واقع به رسمیت شناختن کشور مستقل فلسطین رو به جز حماس و خب در این سفر که داره میره به کشورهای عربی حاشیه خلیج فارس چه اندازه در واقع ممکن هست که اسرائیل با یک همچین اقدامی از سوی دونالد ترامپ راضی بشه به عادی‌سازی روابط با عربستان سعودی؟ ببینید این که در واقع تشکیل کشور فلسطین همیشه جزء در واقع مسائلی بوده که عربستان مطرح کرده. یعنی بن سلمان جزء مسائلی که همیشه گفته که من در واقع میتونم به روابط عادی سازی خودم با اسرائیل فکر بکنم زمانی که در واقع کشور فلسطینی تشکیل بشه. خب طبیعتاً ترامپ داره تلاش میکنه که بتونه عربستان سعودی رو راضی بکنه که وارد پیمان ابراهیم بشه، اما میدونیم که این یک چالش بزرگی هست برای مقامات اسرائیل. ببینید بعد از 7 اکتبر خب وقایعی که داره میگذره، جنگ‌هایی که داره میشه در خاورمیانه و اینکه بارها اسرائیل بارها گفته حضور حماس رو نمیپذیره، اینجا یک چالش هستش. خب تشکیل کشور فلسطین به تایید ترامپ و یا اینکه حتی بتونه اسرائیلی‌ها رو راضی بکنه، چالشش اینجاست که چه کسی در واقع این حکومت در واقع اونجا تشکیل میشه در واقع بتونه مسئولیتش رو و اداره کشور فلسطین رو بر عهده بگیره. چون اسرائیل بارها گفته ما حتی حاضر نیستیم که محمود عباس رهبر خودگردان تشکیلات فلسطینی در اونجا قرار بگیره. از طرفی حماسی‌ها، گروه تروریستی حماس خودش رو یکی از مدعیین در واقع اداره این کشور میدونه و حتی طی پیامی هم که به محمود عباس چندی پیش رسونده بود این بود که در تشکیل کشور فلسطینی ما باید با یکدیگر متحد باشیم. در اینجا باز هم ما داریم میبینیم مسئله حماس یک چالش بزرگی برای اسرائیل هستش و از طرف دیگری که بسیار هم مهم هستش دولت راستگرای اسرائیل، وزرای راستگرایی که به هیچ عنوان حاضر نیستن که کشور فلسطین تشکیل بشه. چیزی که اینجا مهم هستش
بر این باورن اسرائیلی ها که تشکیل کشور فلسطین و باز هم وجود حماس، چون در اینجا بایستی باید بگم حماس پاشو پس نمیکشه، امنیت اسرائیل به خطر میفته. شاید یک گمان زنی در اینجا بشه کرد و اونم این هستش که برای تشکیل کشور فلسطین و راضی کردن دولت اسرائیل، علل خصوص وزرای رازگشت و آقای نتانیاهو که در واقع این تضمین رو بدن امنیت اسرائیل حفظ میشه، بایستی ببینیم که آقای دونالد ترامپ در واقع در روزهای پیش رو چه مذاکراتی رو میتونه در واقع با اسرائیل داشته باشه. بله. خیلی ممنون خانم پرتو. تا فرصت بعد. خبرگزاری فرات، رسانه نزدیک به PKK یا حزب کارگران کردستان، روز دوشنبه گزارش داد که این گروه مسلح بعد از بیش از 4 دهه درگیری با دولت ترکیه تصمیم به انحلال خودش گرفته و به مبارزه مسلحانش پایان داده. بر اساس این گزارش تصمیم PKK در پی برگزاری کنگره‌ای در شمال عراق اتخاذ شده که هفته گذشته و در پاسخ به فراخوان عبدالله اوجالان، رهبر زندانی این گروه، برگزار شده بود. اوجالان در ماه فوریه خواستار انحلال رسمی PKK شده بود. در بخشی از بیانیه‌ای که رهبر این گروه مسلح در اون زمان منتشر کرد اومده بود که نتایج اجتناب ناپذیر انحرافات ناسیونالیستی افراطی مثل تلاش برای ایجاد یک دولت ملت جداگانه، فدرالیسم، خودمختاری اداری و راه حل‌های فرهنگی محور قادر به پاسخگویی به واقعیت جامعه شناختی تاریخ نیست. درگیری میان PKK و دولت ترکیه طی بیش از 4 دهه گذشته به کشته شدن بیش از 40,000 نفر منجر شده. این گروه در فهرست سازمان‌های تروریستی ترکیه، آمریکا و اتحادیه اروپا قرار داده. ما برای بررسی بیشتر این خبر از آقای حجت کلاشی، تحلیلگر و فعال سیاسی، دعوت کردیم تا میهمان برنامه ما باشند. جناب کلاشی، با درود و سپاس از حضورتون در برنامه امشب. PKK یک گروه مسلحه که حالا داره در واقع منحل میشه. آیا ارزیابی‌ها حاکی از اینه که راهکار سیاسی برای این گروه وجود داره؟ درود خدمت شما بینندگان عزیز. میدونید اگر ما بخوایم تاریخچه رو اول بررسی بکنیم، ببینیم که اصلا علت پیدایش همچین چیزی چه بوده و بعد ببینیم که روندها به کجا میره. ما اگر این گروه PKK گروهی بود با اندیشه های چپ الهام گرفته از کمونیسم و بیشتر تحت تاثیر ایده های شوروی و مخصوصا ایده های تعیین سرنوشت و حق ملل و غیره رو از آموزه های لنین آموخته بود. منتها اگر ما بخوایم رویه این قضیه رو بتونیم بخراشیم و بعد به پس و پشت این ایده بریم، میبینیم که در واقع یک حرکت مبتنی بر حفظ هویت در اونجا وجود داشت. چه هویتی اونجا وجود داشت؟ ببینید ما بعد از اینکه خلافت در عثمانی فرو پاشید و عثمانی برای دوران طولانی هم مرز ایران بود و با ایران به عنوان یک میراثدار خلافت با ایران جنگید، در جاهایی بر ایران چیره شد و جاهایی هم ایران بر عثمانی چیره شد. عثمانی که تا قلب اروپا تاخته بود، اما به هر حال در این سمت ایران توانسته بود دژهای استواری جلوی عثمانی درست بکنه. در پی جنگ هایی که در دوره صفویه آغاز شده بود، با عثمانی در گرفت، بخش هایی از خاک ایران که شامل بخش های زیادی از سرزمین هایی بود که ایرانی تباران کرد در اونجا زندگی می‌کردند، در قلمرو سیاسی خلافت عثمانی قرار گرفتند. بعد از فروپاشی خلافت عثمانی، مرد بیمار اروپا وقتی فروپاشید و عثمانی از هم گسست، در اونجا ایده‌ای شکل گرفت که یک دولت و یک ملت جدیدی ابداع بشه به وسیله ترکان جوان و بعد کمال آتاتورک، و اونها این بود که یک تاریخی برای اونجا بسازن، یک گذشته‌ای درست بکنن، یک زبان جدیدی درست کنن بر آناتولی و یک پرچم و یک هویت جدید ملی. اما اون سیاست‌های تاریخی و هویتی جدید که در پی ابداع ایده دولت ترک بود، در پی انکار و سپس نابودی عنصرهای غیر ترک در اونجا بود. البته اونجا عنصر ترک بسیار کم بود،
اما ترکیزاسیون منطقه آغاز شده بود از طریق ابداع زبان و تحمیل اون زبان بر مردمان آناتولی و حذف زبان فارسی زدایی و زبانهای دیگه‌ای که توی اونجا بود. سعی کردن یک ملت درست بکنن. در نتیجه یکی از فشارهای عمده بر روی کردها اعمال شد. هویت و سنت فرهنگی کردها که هویت و فرهنگ ایرانی بود انکار شد، حذف شد، نوروز قدغن اعلام شد و کردها رو به عنوان ترک‌های کوهستان در نظر گرفتن و زیر فشار قرار دادن. از اون سالها یک مبارزه آغاز شده بود، از نقشبندی‌ها بگیرید تا مبارزات دیگری که در نهایت مبارزه رسید به دست PKK که عنصر چپ در اون قوی بود. ولی در پی این چپروی‌های به اصطلاح استالین چپروی‌های کودکانه باعث شد که اون اقبال عمومی به اینها کاسته بشه و اینها بیشتر شکل نظامی پیدا کنند. نکته بسیار مهمی که وجود داشت توی این اتفاق، توی این کنگره، در مقدمه این کنگره بیانیه‌ای که خونده شد، در مقدمه این بیانیه اومده ما در شرایطی که حملات ترکیه ادامه داره، یعنی که ترکیه حملات پهپادی هوایی و زمینی خودش رو محدود نکرده بلکه تشدید کرده بود و از طرف دیگه از سوی حزب دموکرات کردستان عراق هم در محاصره هستیم. اینجا نکات خیلی ظریف و مهمی وجود داره. یک، این تیر خلاصی است بر ایده کذایی ناسیونالیسم کردی. نشون میده همونطور که در شنگال در زمان داعش نشون داد که ایده ناسیونالیسم کردی ایده خیالی و دروغین هست و اونجا هم دیدیم که اسلحه خودشون رو ریختن زمین، اقلیم کردستان حکومتش، و شنگالی ها رو، ایزدی ها رو دادن دست داعشی ها. اینجا هم حزب دموکرات کردستان عراق همکاری داره با ترکیه و حاضر نشد حزب کارگران رو حمایت کنه، PKK رو حمایت کنه. بنابراین در واقع میشه گفتش که از یک سوی عراق از طریق حزب دموکرات در محاصره بودن، از طریق اقلیم، از طرف دیگه‌ای هم ترک ها در حال حمله هوایی زمینی مخصوصا پهپادی بودند و از طرف دیگه‌ای هم با فروپاشی حکومت اسد که یکی از مهمترین و جدیترین حامیان سیاسی و نظامی امنیتی PKK بود، در واقع عقبه لوجستیک و امنیتی خودشون رو از دست دادن و به نوعی بی‌پناه شدن. البته مبارزات جریان کرد در اونجا جواب داده به این معنا که دیگه حکومت ترک نمیتونه اینها رو انکار بکنه، نمیتونه اینها رو نابود بکنه، اما حرکت‌های مسلحانه به بنبست خورده و اما این به این معنا نیست که مسئله از این به بعد به راحتی انجام خواهد شد. درسته در تنگنا هستن، اما روند خلع سلاحشون، اینکه اسلحه ها رو کی و چگونه زمین بذارن، گروه هایی در درون اون احتمالاً شکل بگیره مثل ایرلند و اعلام بکنن که ما PKK اصلی هستیم و مبارزات رو همراه با مبارزان YPG در سوریه ادامه بدن. تا شاخه های ضعیفتری خواهند شد این گونه. از طرف دیگه هم ترکیه باید که روند جدی رو مبنی بر آزاد کردن افرادی رو که از حزب خلق بود گرفته، زندانی کرده، اونا رو باید آزاد بکنه، فضای سیاسی رو بازتر بکنه، قانون اساسی رو که ملهم از 1924 هست اصلاح بکنه، اصلاحات خیلی جدی رو باید بکنه و از طرف دیگری هم باید تعیین بکنه که این رهبران PKK رو میخواد چه کار بکنه. آیا اگر اسلحه رو زمین بذارن میتونن به زندگی شهروندی برگردن یا نه؟ سپاسگزاریم که از توضیحاتتون و اینکه وقتی که امشب به ما دادید. مرسی. بله، بخش گزارشگر رو الان داریم و بیشتر ویدیوهایی که امشب دریافت کردیم از قطعی‌های مکرر و طولانی مدت برق شروع میشه. امروز یکی از سایت‌های خبری داخلی گزارشی منتشر کرده تحت عنوان وقتی خاموشی‌ها شکاف طبقاتی رو عمیق‌تر می‌کنن. البته این مقاله در ابتدا باز هم بحران انرژی رو به دلیل افزایش مصرف شهروندان در فصل گرما عنوان کرده و در ادامه اذعان کرده که این بحران ناترازی ریشه در سالهای بی‌توجهی به توسعه زیرساخت‌های پایدار و سیاست‌گذاری‌های کوتاه مدت داره. اولین شهروند خبرنگار امشب ما مادری هست از شهر بندرعباس که میگه 4 تا کودک خردسال داره و در این ویدیو صدای گریه کودک ایشون که از گرما کلافه شده به گوش میرسه.
این فیلمو میگیرم برای شبکه من و تو. اینجا بندرعباس ساعت 3:35 بعد از ظهر. از صبح تا حالا چندی بار برقمون رفته. یه بار از ساعت 11 تا 1:30 رفته. بلافاصله بعدش حدود 1:40 تا الان هنوز برق نیومده. ما داریم اینجا آبپز میشیم از گرما. 4 تا بچه کوچیک دارم. بعدم میگن فرزندآوری و چه میدونم این چیزا. در ضمن هیچ زمین رایگان و وام رایگان و هیچ چیزی هم وام و اینا هیچی به اون تعلق نگرفته و همش الکی و شایع هست. و الان هم بچه‌های من حسابی دارن از گرما بیتابی میکنن. هیچکی هم پاسخگو نیست. آنایتا، گرمای بندرعباس واقعا تو این فصل وحشتناک هست. فکر کنم بالای 40 رسیده باشه الان. و شما تصور کن هیچ وسیله سرمایشی توی منزلشون وجود نداره. بچه نوزادشون، کودک خردسال، واقعا چند تا هم بچه داشتن این خانم تو ویدیو. اصلا مهم نیست چند تا، مهم اینه که بالاخره اون نوزاد تحملش خیلی فرق میکنه با یک بزرگسال. در هر صورت از بیمارستان خصوصی مهرگان در شهر بهبهان گزارشگر بعدی ما ویدیویی ارسال کرده از قطعی برق. قبل از دیدن این کلیپ فقط لازم اشاره کنم که در تیر ماه 1400 سازمان نظام پزشکی ایران با وجود تکذیب مقامات دولتی تایید کرده بود که در بیمارستان‌ها احتمال مرگ بیماران بخش ویژه بر اثر قطعی برق بالاست. این مطلب مربوط به 4 سال قبله که قطعی برق مثل امروز نبوده. سلام، امروز 22/1404 ساعت 2:30 ظهر بیمارستان خصوصی مهرگان برق رفتن. الان 1 ساعت هم برق نیست. این وضعیت بیمارستان خصوصی ما. فرمایید داخلم مریضان خوابیدن و هیچ برق هم نیست. از در دارن اینالن. این وضعیت بیمارستان مهرگان و بهبهان. خدا تو من پول هم مردم سونن بعد دیگه موتور برقشون گازال تمام کردن. این وضعیت بیماران چطور بی برقی دارن به سری برن. طی هفته گذشته ویدیوهای زیادی از نانوایان و اعتراض اونها به قطعی‌های مکرر پخش کردیم. امروز هم ویدیوهایی از این صنف دریافت کردیم، صنفی که تعطیلی اون به معنی خالی موندن سفره بسیاری از شهروندان در شهرهای مختلف ایرانه. سلام عزیزان، من لواشی کار میکنم. از ساعت 8 صبح برق رفته، خمیر ترشیده، بعد بریزمش تو گونی ببرم بنازم تو رودخانه. آخه این کجای مملکت درسته؟ 2 ساعت برق قطع کنن. خدا وکیلی یه فکری در حال مردم بکنین بابا. انقدر ظلم نکنین. برکت خدا دارم میبرم میریزم دور. نیاد اون روزی که این امر یه چیز خیلی عادی و طبیعی براتون بشه. اومدیم بنزین بزنیم، تابلو درست کردن که برق نیست. یه اینقدر یه چیز عادی شده تابلوشو درست کردن. با سلام، همونجور که ملاحظه میکنید به قله ها رسیدیم. برق رفته و در سر این چهارراه این فیلمو میگیرم برای شبکه خوب من و تو. و ما ویدیوهای زیادی از کسب و کارهای مختلفی دریافت کردیم که همگی با عصبانیت و تنفر ابراز انزجار میکنن از حکومتی که حتی از تأمین ابتدایی ترین سرویس برای گذران امور روزمره شهروندانش عاجزه. سلام میکنم به شبکه خوب من و تو. اینم از وضعیت کاسبی ما. برق رفته، از ساعت 3 رفته، الان تقریبا ساعت 7 شب همچنان برق نداریم. اینم از قدرت اول منطقه. اینجا پایانه کرمانه. میبینید برقا رفته، تمام اتوبوس‌ها با خاطر اینکه وضعیت بگیرن و راه بیفتن اسیرن. مثلا ماشین تهران ساعت 5:30 می‌خواسته راه بیفته، هنوز نتونست حرکت کنه. ساعت 7 و 10 دقیقه است. اینم از وضعیت بی‌برقی در کرمان. اینجا کمال شهر کرجه. مثل بقیه شهرها در 24 ساعتی روز 2 مرحله 3 مرحله 3 ساعت برق رو قطع میکنن. میخواستم صحنه تأسف‌ها رو نشونتون بدم. ملتی که به میل خیش تن به زور میده آیا روز آزادی رو میتونه ببینه؟ نگاه کنین دوستان، گوشه گوشه این شهر پر از موتور برقه. تو رو خدا نگاه کنین. این حال روز ما ایرانیان نمیتونیم رنگ خوشی رو به چشم ببینیم. در پایان این فیلم هموطن گرامی،
با این کارای شما هرگز مملکت درست نمیشه. این سرزمین فقط با اتحاد و همبستگی خود این ملت مشکلش حل میشه. به امید روزای خوب برای ایران عزیزتر از جانمون. اینو میفرستم واسه گزارشگر شبکه خوب من و تو. بعد زمانی این در واقع خشم مردم بیشتر میشه، یعنی من خودم رو میذارم جای اونا که به خاطر خدماتی که دریافت نمی‌کنی یا خدماتی که ناقص و نادرست داری دریافت می‌کنی باید هزینه هم پرداخت بکنی. از در واقع آسیبی که به لوازم برقی منازل میرسه به خاطر این بله یه جا داشتیم که ما منزلشون آتیش گرفت بود اصلا به خاطر این قطعی در شیراز بود اگر اشتباه نکنم. توی گزارش امروز میگم ویدیو خیلی زیاد بود. اتفاقی که اونایی که توی گزارش بعدی انتخاب کردم در مورد همین هستش که یخچالی هستش که خانم از مسافرت برگشتن، یخچالش کاملا غیر از اینکه وسایل توش تو این گرونی خراب شده، خوراکی داخل یخچالش هم سوخته. و در مورد اینکه گفتید پولی که باید پرداخت کنن، اون گزارش رو هم امشب داریم، تو گزارش بعدی خواهید دید که میگن که یه خونه‌ای که در واقع 70 متری آپارتمان میگه برای من 300,000 تومان پول برق اومده، برقی هم که همیشه در واقع قطع هستش. در صورت گزارشگر بعدی ما میگه شما حتی نمیتونی یک پنل خورشیدی رو روی چراغ‌های راهنمایی بذارید که برقشون رو تامین کنن. و به دنبال اون ویدیویی داریم از محله‌ای در تهران پارس در تهران که طبق گفته شنوند خبرنگار ما ساعت‌ها برقشون قطع شده و کارکنان اداره برق هم از رفع این مشکل عاجز هستند. وقت شما میخواید با آمریکا و اروپا در بیافتید، شما یه چراغ قرمز ساده رو نمیتونید برقش رو تامین کنید. هر روز این مکافاته، هر روز دیگه. این دیگه به مغز کوچکترین جاندارم میرسه که باقا یه پنل خورشیدی بذاری بالا سر خود چراغ، برق خودش رو تامین کنن. فقط بلدید اعدام و فلان و نکنید بابا. ببینید دنیا کجا داره میره، ما کجاییم. از ساعت 5 بعد از ظهر برق رفته، باید ساعت 7 میومده. حالا 2 ساعتی که خودشون گفتن. ساعت 7:45 برق اومده تا 8. یعنی 1 رو برق وصل بوده، دوباره قطع شده. یه 10 دقیقه طول کشید دوباره وصل بشه و دوباره قطع شد. الان ساعت 10:30 شب 3 تا اکیپ اومدن از حالا اداره برق و اینا که ببینن برق این منطقه چرا بسته شده. پشت بیستیم هم این به اون یاد میده، اون یکی به اون یکی یاد میده. این میگه این پست نیست، بریم 3 تا کوچه بالاتر، اون یکی میگه 3 تا کوچه پایینتر. الان نزدیک به 6 ساعت برق منطقه ما قطعه. تهران پارس شرقی. سلام خدمت دوستان خوبم تو شبکه من و تو. یکی دیگه از دسته‌گلای جمهوری به اصطلاح اسلامیشون که ما چند روز مسافرت بودیم متاسفانه. بعد از اینکه برگشتیم می‌بینیم در اثر قطعی‌های مکرر برق هم هر چی تو یخچالمون بوده خراب شده، هم متاسفانه یخچالمون به کل سوخته و کار نمی‌کنه. من واقعا نمیدونم چی باید بگم به همچین مسئولینی که تو این مملکت دارن مثلا مملکت ما رو اداره می‌کنن. خدا لعنتتون کنه. همونطور که با آنیتا صحبت می‌کردیم و اشاره کردم، فکر کنید با توجه به این قطعی‌هایی که هر روز و ساعت‌های متمادی داره اتفاق میفته، اداره برق برای مردم قبض میفرسته و ازشون انتظار داره که قیمت‌های گزاف رو پرداخت کنند. این قبض برق یه آپارتمان 70 متری تو ایرانه. رقمایی که به هزینه مصرف اضافه میشه، فقط خواستم اینجا یه نگاهی بندازید ببینید چه بلایی به سر ملت دارن میارن که برای یه آپارتمان 70 متری باید 300,000 تومان پول برق بیاد، با یه دونه روشنایی تو حال و یه دونه یخچال و ماشین لباسشویی. ببینید اینجا مبلغ قبل از 1404 اینه، مبلغ بعد از 1404 هم اینه. خب یه 80,000 تومان، 128,000 تومان، 211,000 تومان. اینجا اومده بهش اضافه کرده هزینه مصرف اوج بار، هزینه سوخت نیروگاهی. خب من نمیدونم شما که دارید پول برق میگیرید هزینه سوخت نیروگاهیش هم ما باید بدیم، اونم جدا از جیب ملت بدبخت میگیرین. باز اومده بهای آبونمان، بعد از اون اومده مالیات بر ارزش افزوده، بعد از اون اومده بیمه، دوباره بعدش عوارض برق، دوباره بعدش بیمه همگانی حوادث. من نمیدونم یعنی چی تو کل مملکت از همه مشترکین اینا رو بگیرم این چه رقمی دارن از ملت بدبخت میگیرن. این گزارش رو میگیرم برای شبکه خوب من و تو.
شما یه لحظه تصور کنید اگه همچین اتفاقی در اینجا بیفته، شما بالاخره یک سندیکایی هستش، یه جاهایی هستش که میتونید تماس بگیری و یا حتی به خود همون شرکت ها، حالا اینترنت، تلفن، برق، اگه همچین اتفاقی بیفته به قول انگلیسی کامپنسیشن میگیرن، یعنی خسارت میگیرن. میگن من 3 روز استفاده نکردم، از قبض ماهیانم باید کم کنین. نه تنها این کارو نمیکنن، به قیمت برق ماه قبلشون هم تازه اضافه هم میشه. بله، در حالی که شهروندان در سراسر کشور از بحران‌ها و ابربحران‌های گوناگون از دست حکومت به شدت عصبانی هستند و از جامعه ایران بوی انفجار به مشام میرسه، هنوز عده‌ای از ارزشی‌ها در سطح شهر نگران چند تار موی زنان هستند. شهروند خبرنگار بعدی ما از مترو تهران گزارش میده. آره تویی غلط می‌کنی به دختر مردم میگی هرزه. برو کثافت‌ها. افتخاراتش رو آره. میخوان همه یاد بگیرن چطوری رو آدمایی مثل تو حرف بزنن. آره این خانم چادر سرشه داره حرفای رکیک و الفاظش قراره ادامه بده به مردم تهمت نزن. بیشعور عوضی. شما چیز خوبی گفتید. اگر همین چه میدونم این بحرانی که الان مردم اینه که بگن ناترازی، این قضیه برق، اگر اینم یه زنی بود که گیس داشت، چند تار مو داشت، حالا یا هر چی، مثلا اون موقع ها لطیفه بود، یه جوکی بود، میگفتن که یه نفر یکی گروگان گرفته بوده، بعد اومده بودن زنگ بزنن، دیده بودن که گروگان گرفته، یه نفر رو به جرب داره میبره وارد یه منزلی میکنه و میان تماس بگیرن با 110. 2 تا جوون بودن، میبینن جوون دوم میگه نه نمیخواد بگیم که بگیم که یه دختر پسر بودن با هم رفتن داخل یه منزل، سریعتر میان. و واقعا همین، اگر این حساسیت که روی یه سری از موارد دارن، روی اساسی ترین و بنیادی ترین نیازهای مردم جامعه داشتن، عوض اینکه بخوان یک اقلیتی رو بخوان راضی بکنن، حکومت بخواد راضی بکنه، خب وضع مملکت الان به اینجا نمیرسید. و برای خیلی از کاربرا این سوال پیش اومده که واقعا این ارزشی‌هایی که توی خیابون و توی حالا مترو هر جا که هستن به این شکل مزاحم شهروندان میشن، مگه اینا چه حقوقی دریافت میکنن، چه درآمدی دارن، که آیا اینا تافته‌های جدا بافته‌ای هستن که درد جامعه رو درک نمیکنن؟ اینا چه زندگیایی دارن؟ چون اکثرشون که نگاه میکنی به نظر نمیاد که وضع مالی خوبی هم داشته باشن. به نظر میرسه از اخشاری باشن که حالا خیلی وضع مالی درستن. و کی واقعا اینا رو تمجید و ستایش میکنه به خاطر همچین رفتارشون؟ ناشایست، زننده است. من نمیدونم کی به اینا میگه که این کاری که دارین انجام میدین درسته. هیچ قدردانی ازشون نمیشه و عاقبت خوبی هم براشون نداره. ویدیوهای زیادی بخش گزارشگر ارسال شده از مشکلات و نکته هایی که شما عزیزان طی 24 ساعت گذشته با اونها روبرو شدید و برامون گزارش تهیه کردید. چند تا از این ویدیوها رو براتون انتخاب کردیم. اولین شهروند خبرنگار ما یک خانم سالخورده رو به تصویر کشیده که در شرایط سخت این روزهای ایران در لابلای زباله‌ها به دنبال چیزی میگرده که بتونه روزیش رو از اون در بیاره. شبکه منوتو واسه مادران سرزمینم واقعا متاسفم. بنده خدا فکر کنم بالای 60 70 سال سن داره تا کمر خرم شده تو سطل آشغال. اینم از برده‌های پیشرفته این مملکت. واقعا متاسفم. ممنونم از شبکه خوب منوتو. شیر آب و اینطوری بستن که دوز نبره. اینقدر که خودشون از فقر اطلاع دارن، میدونن. ببینین شیر آبا رو چجوری جوش دادن که کسی نبره تو پارک، در حالی که همه کشورهای دنیا سیستم پیشرفته برای آبخوری گذاشتن تو مکانهای عمومیشون. نتیجه حکومت آخوندی، مذهبی و دینی آخرش میشه این فقر، فلاکت، بدبختی. سلام، عرض ادب و احترام. اینجا پل جنگلی چیلگره. ببینید همه درخت‌ها رو دارن میبرن میبرن میفروشن. هیچ کس هم نیست جواب باشه. نگاه کنید شما. ممنون میشم. و امروز جمعی از رانندگان ماشین‌های سنگین که خودروهاشون در گمرک ایران و پشت مرز مونده و ثبت سفارش و پلاک نشدن دست به تجمعی اعتراضی زدن. گوش میدیم به گوشه‌ای از شعارهایی که این رانندگان امروز سر دادند.
ایران مسئول بی‌کفایت استعفا استعفا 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 و از علویجه اصفهان، شهری تاریخی با طبیعتی بکر و منحصر به فرد در دامنه زاگرس، گزارشی برامون ارسال شده از زنجیره انسانی که به نشانه اعتراض به کوهخواری و تخریب منابع طبیعی این شهر شکل گرفته. گزارشگر مناتو برامون نوشته افرادی بدون داشتن مجوز معادن سعی دارن کوههای این طبیعت بکر رو از بین ببرند. چقدر الهام بخش بود دیدن این زنجیره انسانی که تشکیل داده بودن و سوده ایران که داشت پخش میشد و اینکه دغدغه‌شون هست که از منابع طبیعی شهرشون در واقع محافظت بکنن. بسیار الهام بخش و قابل تحسین هست. این یکی از اون چیزایی بود که یکی از گزارشگر در اول برنامه گفت که ما احتیاج داریم با هم اتحاد داشته باشیم. خانومی بود که توی کرج داشتن راه میرفتن و از موتورهای برگ فیلم میگرفتن، گفتن تنها راه ما این هستش که با هم اتحاد داشته باشیم و این اتحاد، فکر کنید شما در چنین وضعیتی که مشکلات زیادی وجود داره، این ایرانیای به اصطلاح اصیل اومدن توی دشت و کوه تا بتونن جلوی این کوهخواری رو بگیرن. بله، و در آخرین گزارش که امشب میریم به میدان پاستور تهران تا شاهد تجمع مالکان شهرک زیتون باشیم. لازم اشاره کنم که شهرک زیتون در جنوب منطقه 13 تهران و در حاشیه پارک ملی سرخ حصار واقع شده. بیشتر از 12,000 نفر از کارکنان سابق وزارت جهاد سازندگی زمین‌هایی رو در این شهرک با اسناد رسمی دریافت کردند، اما بعد از گذشت حدود 40 سال همچنان امکان ساخت و ساز از اونها سلب شده. واقعا لازمه تشکر کنیم از همه گزارشگرانی که در تهیه این بخش همکار و همراه ما هستن. شما هم اگه دوست دارید برای ما گزارش بفرستید میتونید از طریق شماره که روی صفحه میبینید 2044 75 90 899 999 به واتساپ و تلگرام گزارشگر برامون ویدیوتون رو ارسال کنید که منتظرش هستیم. و من میخواستم یک نکته دیگری رو هم اینجا بهش اشاره کنم که شما که گزارشگران مناطق و بیننده های ما هستید، اگه اقوامتون و دوستانتون در خارج از کشور هستن لطفا فراموش نکنید که بهشون بگید از طریق یوتیوب، کانال یوتیوب مناطق عضو جوین ما بشن تا بتونن در این راه اونها هم با ما همراهی کنن. سپاس از همراهی شما. ممنون هستیم از اعتماد شما، از اینکه تا این لحظه همراه با میز خبر بودین. ما اینجا از حضور شما مرخص میشیم، اما مناطق ادامه داره و پس از درنگی کوتاه دوستان منتظر شما هستن.